بسم الله الرحمن الرحیم. من کریم حبیبی هستم، متولد و اهل شیراز در سال 1326، یعنی حدود 75 سال سن دارم که خاطرات از این مکانی که الان در معرض تصویر برداری هست دارم، چون زاده همین محدوده و آبا و اجداد ما در این مکان زندگی میکردن. تقریبا خاطراتی که از دوره کوچکی تا قبل از که به این وضعیت در بیاد داریم و خب بعد دیگه مخصوصا بعد از انقلاب که خیابان احداث شد و توسعه حرم به وجود اومد، تغییراتی به وجود اومده اینجا. ولی خب اون چیزهایی که از قبل بوده بد نیست که هموطنان و همشهریان عزیز در جریانش باشن. اینجایی که ما الان قرار داریم دقیقاً ضلع شمالی مسجد شهدا، یه مسجد نو سابق. از قبل این مسجد به نام مسجد نو مشهور بود که الان بعد از انقلاب مسجد شهدا شد. اینجایی که ایستادیم دقیقاً خروجی مسجد هست به نام گلدسته مسجد نو، یعنی روی این دو تا در یک طاقی بود، دیواری اطراف ضلع شرقی و غربی و ضلع شمالیش یه طاقی بود به عنوان گلدسته مسجد نو که از این دو تا در، یکیش ورودی یکیش خروجی، میمدیم بیرون. اینجا یه محوطه بازی بود و چند دهنه مغازه اینجاها بود. در واقع سه راه اصلی اینجا منشعب میشد. یکی از این طرف میرفت با چند تا کوچه پیش در پیش میرفت برای میدون احمدی یا میدون شاه چراغ که الان وضع همه به هم خورده و وسط اون میدون هم حوض چند طبقه ای بود و ادامهش میرفت توی شاه چراغ. از این طرف هم این کوچه هم میرفت برای کوچه تلفن خونه و سراح طالقانی فعلی، مشهور به هم کوچه تلفن خونه سابق. و از این بر هم ادامه پیدا میکرد به یه طاقی به نام طاق شمشیرگرا که حالا هر کدومش یک آثار تاریخی درش هست و سوابقی وجود داره. در واقع این گلدسته از سه راه به خیابان وصل میشد. از این طرف به شاه چراغ، از اون طرف به خیابان لطفعلی خان زن که سراح طالقانی فعلیه، از این طرف هم به همون طاق شمشیرگرها و محل سابق کلیمیان شیراز. این محور اصلی محدوده‌ای هست که ما در خدمت عزیزان هستیم. این گلدسته همطور که از کردم چند باب مغازه اینجا بود که تامین میکرد مایحتاج مردم را. یک کم جلوتر میمدیم دقیقاً اینجا حمام گلدسته بود که حمام مردانه بود. بعد از حمام یک کمی جلوتر میرفتیم یه منزلی بود به نام منزل صدرالحکما که حکیم سابق، پزشک سابق اینجا مستقر بود. فرد مشهوری، من هم پدرشون دیده بودم هم خود مرحوم دکتر صدری رو اینجا طبابت میکردم به نام دکتر صدری که حالا یکم نزدیکتر بریم اینجا محدوده اون منزل مشخص هست. در کنار منزل اون منزل ما بود که حالا میرسیم ملاحظه میکنیم منزل آبا اجدادی ما که از حدود 400 سال قبل 350 سال قبل اینجا محل سکونتشون بود و خونه به وسیله یکی از اجداد ما به نام حاج مومن عطا وقف شد که هنوز حالا در اثر توسعه این حرم و احداث خیابون از بین رفته قسمت عمده، ولی یک قسمت کمیش باقی مونده. اینجا دقیقاً منزل هم صدرالحکما بود، اینجا که الان از بین رفته، یه تکهش از پشتش مونده. مجاورش هم این منزل هست که به نام موقوفه حاج مومن، الان تابلو بالا هست مشخصه. خونه تا اینجاها بوده از بین رفته در اثر خیابون و این تکه باقی ماندهش هست که بنای موقوفه مرحمت پناه حاج مومن بزرگ خاندان حبیبی که نسل ما حبیبی ها از این مرحوم هست. کنارش این میشد منزل همون صدرالحکما که پزشک سابق این شهر بود و
مردم هم رجوع میکردن و بسیار آدم با نیتی. اینجا یه کوچه بود تقریبا باریک، این طرفش یه منزل بود به نام یکی از مؤمنین و متدینین شهر به نام حاج میرزا محمد مهدی فخر دولتی که بچه هاش و نوه هاش الان هستن. ایشون مرحوم شدن. ایشون دایی آقایون حائری بودن، اسدالدین حائری و آقا محی الدین حائری. ایشون دایی اوشون بودن، از افراد بسیار متدین، بسیار با تقوا، اهل قرائت و تفسیر قرآن. منزلشون هم خب غالبا جلساتی گرفته میشن. اینجا یک کوچه بود، میرفتیم به انتها، جایی که الان برسیم سر این سراحه. از یه طرف میره مسجد فتح که هنوز هست، مسجد فتح، بدون اینکه در معرض تخریب و توسعه قرار گرفته باشه، الان به قوت خودش باقی هست. یه طرف مسجد فتح هست، یه طرفش میشه محل اصلی کلیمیان شیراز. بله، این مسجد فتح هست. دیوار مسجد، درب اصلیش میره داخل اون بازار سمت راست، درب اصلی که درب فرعی هم اینجا بعداً باز شده که در مسجد. این منزل هم منزلی هست که متعلق به یکی از علمای بزرگ به نام آیه عبدالمحمد آیت اللهی، اسمشون بالا زده شده. مرد بسیار با تقوا، مرجع مردم و فردی بود که خیلی فاصله داشت از جامعه و سعی میکرد تقوا و طهارت خودش رو حفظ کنه. با بچه هاش ما دوست بودیم، هم بازی بودیم، غالبا میمدیم توی منزل و بیرون هم بازی کردن، هم درس خوندن و با هم بودن. آیه عبدالمحمد آیت اللهی شخص مورزی که الان این خونه به عنوان یه مرکز فرهنگی تاریخی در اختیار شهرداری هست، خونه آثار تاریخی هست اون ته. این جای در واقع سراحی بود، یه کوچه باریک اینجا بود. انتهای کوچه یه منزل بود، منزل به نام حاج محمد امامی، مشهور بود به حاج محمد امامی. اون منزل از شود که نظر کرده ای بود، یه درخت بسیار بزرگی توش بود و خیلی هم میبدن، مخصوصا شب تاسوع و عاشورا دخیل میبستن، خانوما میبدن حلوا میکردن، نظری نیازی اینها، و به این درخت توسط پیدا میکردن. زیر این درخت البته منظورشون خدا بوده، ولی این درخت رو به عنوان نظر کرده تلقی میکردن و این شبها تاسوع و عاشورا خیلی هم شلوغ میشه و مردم اقبالی میکردن. اونایی که میمدن اینجاها برای عبور دستای سینزنی رو ببینن، اول میمدن اینجا داخل میبستن، ساعت 11-12 که میشد میمدن برای دیدن سینزنی ها. یک راه مستقیم، یه راه داشت از این طرف که میشد طاق شمشیرگرا. طاق شمشیرگرا هم یک جای مشهور و معروفی بود. این طاق شمشیرگرا میمد تقریبا تا این وسط خیابون، از این وسط خیابون صاف میشد میرفت جلو. مسجد شمشیرگرها که مسجد مشهوری، مسجد قدیمی این شهر بود، سمت راست قرار داشت که مرکز تجمع نیروهای مذهبی و انقلابی و جلسات در واقع سری برای مذهبیون اینجا بود. تقریبا چون پس کوچه بود، یه خود کمتر در معرض دید بود، گرچه 57 بله مرکز انقلابیون 57 اینجا، یعنی از سال 42 اینجا مرکز این جلسات بود که ما میمدیم شبهای دوشنبه و شبهای پنجشنبه اینجا جلسات بود. سخنران دائمیشون و هفتگیشون آیه محی الدین حائری بود
آیه اسدالمعمر دستخیب، آیه اسدالیصغر دستخیب، اینها هر کدام به نوبت اینجا سخنرانی میکردن. غیر از اینکه از خارج از شهر هم افرادی رو دعوت میکردن به اینجا میمدن، از تهران از قم میمدن به سخنرانی در مناسبات مختلف، یا بعضا همون شب دوشنبه و پنجشنبه. اما اگر نبودن همون 3 نفر که عرض کردم اینها به صورت دائم و نوبتی عهدهدار سخنرانی و پاسخ به سوالات و مرکز تجمع بود و اطلاع رسانی بین مذهبیون و اعلامیه هایی رو رد و بدل کنم. البته عرض کردم ساواک هم زیر نظر داشت و میمدن، اون نیروی مخصوص ساواک هم میمد اینجا و خب زیر نظر داشت. حالا خیلی وقتا با تعرض و اعتراض بچه مذهبی ها میکردنش بیرون که حالا من جا دیگه هم سابقش رو باز عرض بکنم خدمتتون.